این ظاهرا اجماعیه که یکی از چیزایی که سفر را قطع میکنه اینه که به شهر خودش عبور کنه. اجماعیه ظاهرا. اینجا نمازشو تموم میخونه. از این به بعد اگه خواست 8 فرسخ یا بیشتر بره وقت نمازش شکسته است. نه یعنی اصلا از همین شهر خودش ولو در اثناء یک سفر بوده به شهر خودش که رسید سفر قطع شد. حالا میگن قواطع السفر. وقتی که قطع شد حالا که میخواد بره از اینجا از آخر همین شهر خودش تا حد ترخص نمازش تمومه. اگه بخواد بخونه از حد ترخص به بعد نمازش شکسته است اگر 8 فرسخ یا بیشتر میخواد بره.